سلام علیکم، چطورین؟ به یه ولاگ دیگه خوش اومدین. قراره امروز با هم دیگه یه دسر خوشمزه درست کنیم به خاطر اینکه شب‌های طولانی پاییز شروع شده و من همش دلم می‌خواد یه چای بریزم واسه خودم با یه دسر شیرینی بخورم و خوشمزه و اینا. بعد دیگه کم کم داشت از دستم در میرفت و اینجوریه که داری توپل میشی عزیزم، بسته جمعش کن. به خاطر همین گفتم یه چیزی درست کنم که راحت بتونم بخورم، چه کاری آدم همش استرس قند داشته باشه. سر همینم رفتم خرید کردم و مواد مورد نیازو الان داریم. اولا من زیاد با آرد بادوم چیزی درست نکردم و استویا، این دوتا جدیده و تا حالا امتحان نکردم. روغن نارگیل، وانیل، پودر کاکائو، دیگه چی میخوایم؟ بیکینگ پاودر، بیکینگ پودر، بیکینگ پاودر، تخم مرغ. من یه چند تا مشکل با چیزای سالم دارم معمولا وقتی میرم بیرون خرید کنم، یا کربوهیدراتشون خیلی زیاده یا اینکه مثلا پر از مواد نگهدارنده و چیزای مصنوعی و فلان و اینا، بالاخره یه چیزی توشون میلنگه. ولی هر موقع خودم تو خونه از این چیزا دسر و اینا درست میکنم خیلی حسه خوبی بهم دست میده، مثلا تو پاییز، نمیدونم چرا. درسته که اینجا میلادی داره نزدیک به سال میشه، ولی من کلا یه جورایی سال زندگیمو بر اساس تولدم میچینم. هر موقع نزدیک به تولدم میشه حس میکنم که دیگه آخر ساله، مدلم اینطوری. الان تقریبا یه ماه مونده به تولدم، به خاطر همین خیلی یهو اینطوری شدم که کارامو بکنم، هدفایی که داشتم، و خیلی این یک سال برام عجیب و زود گذشت. یه ذره نمک میخواد. نمک کلن مزه پودر کاکائو رو در میاره و خوشمزهش میکنه. آبلمه عزیزم کی میای، رفیق روز تنگم کی میای، یافتمت. راستی چند روز پیش، همین دیروز بود، چند روز پیش هم نبود، رفتم امتحان گواهینامه دادم و رد شدم. رو تستشو سر یه اشتباه کوچیک مسخره خیلی سختگیرن، بیشتر اصلا روی توانایی رانندگی اینجا تمرکز نمیکنن، بیشتر این چیزی که براشون مهمه قوانینه. بعد سر یه قانون یه چیزی حواس پرتی کردم، سر دور زدم، مثلا سمت چپمو نگاه نکردم. حالا الان که نزدیک تولدم شده بدو اینطوریم که بذار کاری که می‌خواستم بکنم و انجام بدم و به این نتیجه رسیدم که باید کارهایی که میخوام و ددلاین بزنم براشون. بعد الان واسه زبانم خواستم همین کارو کنم، امتحان سلپیپ میخوام بدم و هی نمیخوندم براش. دیگه گفتم بذار ثبت نام بکنم و بگیرم کاراشو بکنم که دیگه صفر بشینم پاش تمامش کنم. خلاصه یکی از هدفهای این چند ماه آیندهم احتمالاً برای 2-3 ماه دیگه یکیش زبان خوندنه، بعد اپلای واسه پیارمه، کارهای از این جانبی داریم. من امروز کلی سرچ کردم و از چت جی پی تی عزیز پرسیدم که چه قندی رو جایگزین بکنم بهتره و فهمیدم که استویا کلا گیاهیه و ضرر خاصی نداره، ولی همون مزه‌ای که بعدش تو دهن میذاره و میمونه یه ذره حالت ممکنه بعضیا دوست نداشته باشن. من خودم بعضی از استویا رو دوست ندارم، یعنی این شیرینیای رژیمی میخورین آخرش دهنتون یه حال گسی میشه. حالا امیدوارم این خوب باشه. من همین الان یادم اومد که یادم رفته فرو روشن کنم و بعد از قبل میذاشتم گرم شه. حالا اشکال نداره، رو 350 این زود داغ میشه. و در نهایت عصاره وانیل میزنیم
این پدرسگ خیلی گرون بود به خاطر اینکه بقیه‌شون اسانس بودن، این یکی چیز بود واقعا اساره بود. دیگه گفتم بذار همینو بگیرم، شکر میکر نداشته باشه. اوه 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 چه جالب، روش نوشته بود که اساره وانیل با الکل و واقعا بوی الکل میده. جالبه. وانیل از اون چیزایی که یه ذره زیاد بزنی تلخ میشه. من یکی از بهترین پاییزهای عمرم چند سال پیش بود، مثلا فکر کنم 3 سال اینا پیش بود که اصلا هر روز صبح میرفتم میدویدم، بعد میمدم خونه آشپزی میکردم و اینا، بعد کلی پادکست گوش میدادم و اینا. و الان همش این پاییز هدفم اینه که به اون دوران نزدیک شم، همش دارم پادکست گوش میدم، بعد دلم میخواد شیرینی درست کنم، مدیتیشن زیاد بکنم، کارای اینطوری. واقعا داشتم به مامانم امروز میگفتم مثلا طبیعت وقتی که پاییز میشه میره تو حالت آرامش و استراحت و انگار که میره تو حالت ریکاوری، ولی ما بعد از اون تابستون پرهیاهو، ولی ما انسانا به خاطر اینکه وسط زندگی شهر گیر افتادیم یه جورایی مجبوریم به بدو کردن خودمون ادامه بدیم و نمیتونیم که اون استراحت کافی و لازم رو داشته باشیم. خیلی بیشتر به نظرم از خودمون کار میکشیم. چقدر بافتش خوب شد، جالبه برام. اصلا شیرین نیست. فکر کنم پودر کاکائوشو زیادی زدم. یه ذره بهتر شد ولی هنوزم جا داره. یه ذره بهش پودر پروتئین میزنم. این 20 گرم پروتئین داشت هر یه اسکوپش. تو رو خدا همکاری کن دوست عزیز. همیشه این رسیپی‌های سالم جواب نمیدن. آخرش باید یه حرکت من درآوردی توشون بزنی تا درست بشن. از که تو کل افتادم. دارم فکر می‌کنم یه تخم مرغ دیگه هم بهش بزنم به جای آب. چی شد؟ من با اینکه نمیخواستم بهش موز بزنم ولی دارم فکر می‌کنم یه دونه موز بزنم بهتر، جالب‌تر میشه در نهایت با موز. در آخر برای اینکه یه ذره جذاب ترش بکنم یه ذره میخوام گردو بزنم بهش. اینم یه ذره پرک نارگیله. یعنی بدترین اتفاقی که میتونست بیفته برام افتاد و روغن اردهه خالی شد رو شلوارایی که نسبتا جدیدم. خیلی ناراحتم، فقط حال گریه ندارم. یعنی مثلا الان میتونم گریه کنم ولی حالشو ندارم. خیلی ناراحتم. خب من همیشه وقتی شلوارم اینطوری چرب میشه نمک برمیدارم. حالا این نمک کیمچیه نمیدونم فایده داره یا نه، ولی نداشتیم نمک دیگه. اون یکی نمک دریاست، دلم نمیاد بریزم روی این. از نمک یه عالمه میریزیم، بعد قشنگ با دستتون میکشین روی این قسمتایی که چرب شده و شب تا صبح میذارین بمونه. شکلیش چه کوه در آورده وسطش. من واقعا نمیدونم این چرا این شکلی شد، ولی الان یه ذره ازش امتحان میکنم، بعد میذارمش تو یخچال تا فردا فکر کنم یه ذره بمونه بهتر بشه. یعنی اینجوری نیستش که خمیرش پف کرده باشه از زیر اومده بالا. بافتش که زیاد خشک نیست ولی خوبه خودشو گرفته، شلم نیست. بد نیست، فوق‌العاده هم نیست. گردو خیلی خوب بود. در کل مامان اولین شیرینی که با این مدل شیرین کننده ها درست کردم به نظرم خوبه، طعم بد نداره. این تیکه های بغلش که برشته شده خیلی خوبه. پرک نارگیل هم زیاد دوست نداشتم توش به نظرم، چون با بجویش زیاد باحال نبود توی یه چیزی که میخوای نرم باشه و شکلاتی.
من بالاخره بعد از چند ماه منتظر بودم و پیگیری تونستم این لوح یوتیوب نقره‌ایمو اپلای کنم که بگیرمش. به خاطر اینکه نمیدونم چرا واسه چنلم نفرستاده بودن ایمیلو، توی اون اکانت یوتیوبم هم نیومده بود برام که بگیرمش. بعد که بهشون پیغام دادن گفتن که اشتباه شده، تیممون بررسی که کرده اشتباه شده بوده. بعد دیگه بهشون پیغام دادم و بررسی کردن و گفتن نه چنلت مشکلی نداشته و الیجیبلی و بهت میدیم. خلاص الان خیلی خوشحالم. حالا من که انقدر منتظر بودم و ذوقشو داشتم. الان دارم اسممو وارد میکنم. چقدر لپتاپم کثیفه، ببخشید واقعا. صبحتون بخیر. من 10 روز 6 روز دیگه یه ماراتون 10 کیلومتر ثبت نام کردم که واسه تمرین نکردم زیاد. البته میدونم همیشه ولی مخصوصش تمرین نکردم. امروز گفتم باید بیای، بارون بود نبود باید بیای. خیلی بارونش زیاد آورده. فکر کنم یه 5-6 کیلومتر برم ولی الان 2 کیلومتر شده. تموم شد 5 کیلومترم. تازه 2 کیلومتر و نیم هم گرم کردم، جمعاً شد 7 کیلومتر و نیم. پیسم خیلی خوب شده به خاطر اینکه رو ترنینگ تمرین کردم، سرعتم قشنگ بیشتر شده. دلم میخواد واسه مسابقه همین پیس رو ولی 10 کیلومتر برم. هنوز بدنم اینقدر آماده نیست ولی سعی می‌کنم تو 6 روز اوکیش کنم. اصلا سخا داره براونی رو میخوره و خوشش اومده. من دوست داشتم. اسمت بفرمایید که من 2 تا از اینا امروز درست کردم. اولیشو بخورم میرم سراغ دومی. الانم به سخا گفتم بیا بشینیم جوکر رو ببینیم. من واقعا نمیدونم چجوری نمیخندم. من اصلا نمیتونم فیس تو فیسم به یکی نگاه کنم نخندم. گریه میکنم منو ببرن. نمیتونم. بعد تازه جوک بگی و نتونی بخندی. یعنی نه تنها خندت رو کنترل کنی بلکه هی هم چیز با مزه اضافه کنی. بعضی آدم ها رو نمیشه همین جوری قیافشون جوکه. آخه چجوری میشه تموم کرد؟ از این ادویه های everything bagel هم میزنم روش. جدیدم با چیلی اویل مزه بهشت میده. مرسی بیا. مشکل میدونی چیه؟ خدایی من براونی رو الان خوردم خیلی بهتر شده بود. خودش هم نوشته بود که شب تا صبح بذارین بیشتر خودشون میگیره بهترم میشه. بعدم دیدین کلا بعد آشپزی آدم خسته است. به دلش نمیشه. هر وقت غذا میپزی اون اولش به نظر آره بنظرم اونقدر خوب نمیاد. من به نظرم خوب بود ولی نه اونجوری دیگه واو. حالا الان هم به نظرم جا داره بهتر بشه. آقا ما لباسامون و وسایلمون همه جای خونه وله ولی الان بساطمون خیلی باحال. چای و شیرینی و جوکر. بارون روشن. من از خونه زدم بیرون با سخا و 2 تا از دوستاش. بعد دیگه هیچی اومدیم اینجا یه ذره گشت بزنیم. مامانم خواست یه لباس که تو می‌خواست پس بده. دیگه اومدیم اینجا و منم می‌خوام همین مغازه لباس هالووینی و اینا داره برم ببینم چی پیدا می‌کنم. بعد ایمیلی برای من اومده که 22 فشن شو دعوت شدم. نمیدونم چرا از کجا و چیه و اصلا آیا واقعیت داره یا نداره ولی یه تیکتی هم برام فرستادن، آدرسش و همه چیزم میخونه و من اینطوریم که بعد لباس ندارم واسه فشن شو. واسه همین اینجا میخوام یه چیزی نگاه کنم. واقعا هیچ کدوم از لباسام به درد فشن اصلا نمیدونم من چی بپوشم. این زیادی گوگل نیست. حتی یه جوریه نمیدونم. اینم خیلی بامزه است. وای ویجی بورد داره. من بچگیم همش تو یوتیوب از این ویدیوهای ویجی بورد میدیدم. دلم میخواد یکی بود باهاش امتحان میکردم. خیلی باحاله. سوسک و موش کثافت. هوا خیلی خوشگل و باحال شده. قشنگ بارون بند اومد یهو. یک عدد حالت دستکش خریدم بهتون نشون میدم. یه دونم گوش الف خریدم. من فکر میکنم الف دارک بشم. مثلا لنز قرمز بذارم و اینا. نمیدونم حالا هنوز. برای کمرت این ساندویچ سخاست
خودش هنوز نخورده. من خوردم ها. نباید اینو به یادم گشنه میدادی. ببین الان خوشحاله. بخور. چیرز. بذار اینقدر پر کردم خانمه گفتش که بار اوله. از اونجایی که من ایده‌ای ندارم واسه یه فشن شو واقعا باید چی بپوشم. الان توی این مرحله‌ام که هم احساس میکنم به یکی از آرزوهای بچگیم که دلم میخواد 3 بار برم فشن شو رسیدم. همین که واقعا نمیدونم خیلی به نظر آسان‌تر میومد. قبلا تو ذهنم حاضر شدم واسه همچین چیزی، بعد الان چون یهویی شده اصلا هیچ آمادگی ندارم. حالا یه سری لباسام که از ایران آوردم و تا حالا نپوشیدم می‌خوام امتحان کنم ببینم میتونم با یک کدومشون برم بدون اینکه خرج بذارم رو دست خودم، چون نمیخوام مثلا برم یه عالم لباس بخرم بعد فردا برم اونجا ببینم مثلا چیز خاصی نبوده یا مثلا الکی بوده یا هر چیزی، چون مثلا نمیدونم ایمیل چیه. ایمیلی که برای من اومده خیلی زیر و روش کردم، به نظر واقعی میاد و نمیدونم. بپوشیم نظر بدیم ببینیم با کدوم برم. آپشن اول این شلواره است و من واقعا نمیدونم که من چی شد که اینو خریدم. ایران البته واسه تولدم گرفتم، بعد هیچ وقت همچین چیزی در زندگیم نخریدم اینقدر پولکی، ولی حس کردم باحاله. بعد اصلا تو فکرم نبود که مثلا جای شیک بپوشم، مثلا می‌خواستم با کاپشن و تیپ یه ذره بگی بپوشم، گفتم باحال میشه. این بالاتنه رو دوستم بهم داد، بعد نمیدونم با هم دیگه خوبه مثلا میاد یا یه ذره زیادی راستشو بخواین. با این کفش پاشنه بلنده که از استانبول خریدم، برند دریموده آقا. خیلی این دریمود کفشش راحته. من تنها کفش پاشنه بلندی که در ایران داشتم و میپوشیدم خیلی راحت بود مال همین برنده بود و چرمم هست چیزاش، من خیلی دوستش دارم. بعد مشکل این شلوار اینه که من اگه بخوام بپوشم چون قدش بلنده حتما با پاشنه بپوشم. اگه اینو بدم پایین چی؟ یه ذره راستش توپلم میکنه این شلواره، نه که اینجاش کش بزرگه و کلا همه چیش بیرونه. یه ذره توپلتر از چیزی که هستم نشونم میده. نمیدونم بدم نیست. خب بریم واسه آپشن بعدی. آپشن بعدیمون اینه، البته نه با این شلواره، به نظرم یه شلوار جین خیلی بگی که یه ذره تیپش باحال بشه، چون بالا تنش خیلی مثلا ژینگول زیاده، بعد پشتش هم کامل. وای البته خدا رو شکر چون موام بلنده من اینو کامل صاف میکنم میریزم پشتم، یه ذره از حجم لختش کم میکنه، ولی بعد به نظرم اگر که با گردنبند و اکسسوریای نقره استایلش بکنم باحالترم میشه. یه ذره حتی میتونم گردنشم بیارم پایینتر. حالا الان ناخونامم وقت گرفتم که برم درست کنم چون ترکیده و اینجوری بودم که نمیتونم اینطوری برم. زنگ زدم گفتم تو رو خدا یه وقت من بدین. بعد فکر کنم مشکی بزنم. کروم نقره‌ای هم باحاله که اونم نقره‌ای باشه. نظرتون چیه؟ فکر کنم مشکی بزنم که به هالووینم بیاد. قبل از وقت ناخونم برم این دوربینه رو ببرم که بدیم چاپش کنیم. اینا فهمیدن من عجله دارم، دیر کردن و گفتن 10 دقیقه دیگه وقتت میشه و گفتم بذار برم تو این فاصله دوربینه رو بدم اینجا ببینم چاپ میکنن برام. به هم گفتن که هم میتونم اینجوری براق بگیرم هم مات و 2 سایز، این 57 و 4x6. آقا یکی از شماها این تو کار میکرد و کلی منو راهنمایی کرد و دستش هم درد نکنه واقعا، چون من اینجوری رفتم تو بعد اینجوری چشم چپ شده بود انقدر داشتم گیج میزدم، بعد اینو دست من دید دوربینه رو گفت بیا من همه کارتو انجام میدم. خلاص خیلی بهم چسبید. خیلی واقعا این که تو دنیای واقعی به هم دیگه کمک میکنیم هوای همو داریم خیلی برام ارزشمند و بزرگه. واقعا حس میکنم خانواده ایم، هر جا هم دیگر میبینیم راحتیم با هم دیگه و زود یه برنامه میذارم بچه‌ای که اینجا مثلا بتونیم با هم دیگه هنگ اوت کنیم و ببینیم همو. سلام علیکم. You're live on TV. سلام.
من دیگه واقعا دارم از خستگی میمیرم. راستی من ناخونم این شکلی شد، مشکی ساده. حالا الان گفتم قبل از خواب دیگه یه مود اینجوری خوابالویی گوگلی درست کردم، جیگیدی این لگوه رو اون روز خریدم، بعد اصلا یادم رفتش که درستش بکنم. یه فلاور گاردن خیلی کوچولوه، خیلی دلم میخواست درستش کنم. بعد منتظر بودم یه شب گوگلی که همه اتاقم تمیزه، بعد اینجوری فازشو گرفتم درست کنم. وایسین ساعتم هم در بیارم. اصلا خیلی دلم میخواد یه سری کارهای مثل پازل درست کردن و نقاشی و اینا رو برگردونم به زندگیم، چون مثلا من هر موقع از این کارا میکنم خیلی آروم میشم. مثلا یه کاری مثل پازل درست کردن از زندگی آدمو حذف شده، انقدر که مثلا هی میگم پروداکتیو باش، در صورتی که خیلی کار پروداکتیویتی، یعنی تو اون تایمی که داری پازل درست میکنی خودش یه حس و حال خوبه، یه تجربه است دیگه. حالا شاید برم لگو بخرم، یهو خیلی به مزه، چون من در اتاق بچگیم از بالا تا پایینش استیکر لگو، یعنی هر کی میدید تعجب می‌کرد. فکر کنم تو ویدیو قدیم باشه، عکسش رو براتون میذارم. تموم شد، خیلی راحت و گوگل بود. دلم خواست برم بقیه‌اش هم بگیرم، چون من اینو از دالاروما خریدم، ولی لگو واقعیه. بعد یعنی برند لگوه، بعد کلی چیزای کوچولو با مزه داشت که اینجوری مثلا میتونی دکور گوگلی بذاری کنار اتاقت. خیلی ارزون بود، فکر کنم 4-5 دلار بود. مرسی که از این که تا اینجای ویدیو رو دیدین. یادتون نره که نظرتون رو برام تو کامنت ها بنویسین. عاشقتونم و هفته دیگه میبینمتون. خدافظ.